سلام دوستای عزیز کانال بانی با سلیقه، به کانال ما خوش اومدین. امروز میخوایم با هم دیگه کوفته تبریزی یا کوفته برنجی درست بکنیم. موادی که نیاز داریم: گوشت چرخ کرده 400 گرم، گوشت چرخ کرده که من استفاده کردم مخلوط گوساله و گوسفندی هستش، پیاز یه عدد متوسط یا دوتا کوچیک، برنج یک لیوان، لپه نصف لیوان، سبزی کوفته که شامل ترخون و مرزه و شوید، سه قاشق غذاخوری سبزی خشک من استفاده کردم. اگه سبزی تازه دارین که خیلی بهتر هست که سبزی تازه استفاده کنین. این هم مواد میانی کوفته: آلو، زرشک و پیاز. گردو هم میتونین بریزین در کنار این. اول برنج و لپه رو جداگونه هر کدوم میذاریم بپزه، آبش رو خالی میکنیم و میاریم. برنج رو میذاریم بپزه، وقتی که آبش کشیده شو خاموش میکنیم. هیچی تو برنج نمیریزیم، نه نمک میریزیم نه روغن، فقط برنج خالی. و بعد لپه رو میذاریم بپزه کامل و خاموش میکنیم. آبشو کامل باید خالی بکنیم، تو آب کش میریزیم آبش کامل خالی بشه و اصلا آب نداشته باشه. لپو برنج ما آماده شده، پیاز هم رنده کردم، آبش رو گرفتم، حتما باید آبشو بگیریم. میذاریم کنار. باید لپمونو یه خورده له بکنیم، با گوشکوب یه ذره میکوبیم له بشه که اینطوری بزرگ بزرگ توی کوفتمون دیده نشه و راحت بتونیم کوفته رو ورز بدیم. پس لپه رو میکوبیم. لپه رو کوبیدم، میذارم کنار. مواد رو همه رو با هم مخلوط میکنیم. گوش رو هم باید دو بار چرخ بکنید دوستان، بخاطر اینکه اینجوری حالت چسبندگی پیدا کنه و کوفتتون وا نره. پیاز آبش گرفتم، سبزیجاتم، لپه و برنج. بعضی ها برنج رو به صورت خام استفاده میکنن، اینجوری هم میتونیم بریزیم. و ادویجاتم: فلفل سیاه، نمک. خب حالا مواد رو خوب با هم ورز میدیم. مواد کوفته رو 10 دقیقه الی یه ربع حسابی ورز میدیم که حالت چسبندگی پیدا بکنه. مواد میانیش هم آماده میکنیم. پیازداغ هست، زرشک هست و آلو هست. زرشک رو تف دادم، پیازداغ هم که آماده کردم، این هم آلو. گردو هم میتونیم بریزیم. خب از مواد کوفته اندازه یه پرتقال برمیداریم. اندازش سلیقه‌ای هست، میتونیم کوچیکتر یا بزرگتر برداریم. یه خورده تو دستمون ورز میدیم، بعد وسطش رو باز میکنیم، مواد رو میذاریم وسطش. بعد دوباره جمعش میکنیم. میذاریم کنار. همه کوفته ها رو به این ترتیب وسطش رو پر میکنیم. کوفته ها رو که درست کردیم میذاریم داخل یخچال 2-3 ساعتی بمونه. بهتره که مثلا شب قبل درست بکنیم و فردا ظهرتون بذاریم بپزه کوفته ها رو. بعضی از خانوم هم اینجوری زیاد درست میکنن، کوفته ها رو میذارن داخل فریزر
هر موقع خواستن استفاده میکنن. اونجوری هم خیلی راحت هست، ولی دیگه ارزش غذاییش از بین میره. من این کوفته رو 3 ساعتی داخل یخچال میذارم و بعد میام میذارم داخل سس. کوفته ها رو از توی یخچال در آوردم، الان میرم که سسش رو درست بکنم و کوفته ها رو بذاریم داخل سس. یه دونه پیاز رو خیلی ریز توی ظرف خرد میکنیم. ظرف باید بزرگ باشه که کوفته ها رو با فاصله از همدیگه بذاریم. پیازامون که یه خورده سبک شدن، 2 قاشق رب گوجه اضافه میکنیم، یا میتونین از پوره گوجه هم استفاده بکنین. 2-3 تا گوجه رو رنده بکنین و بریزین داخل پیازتون. ادویه هم میزنم، فلفل، زردچوبه، نمک، تا نصف ظرف آب جوش میریزیم و میذاریم که این سسمون به جوش بیاد و بعد کوفته هامون رو میذاریم داخلش. سس که شروع به جوشیدن کرد، کوفته رو میذاریم. خب یه خورده از آبش رو من ور میدارم. آب نباید روی کوفته ها رو بپوشونه، چون باعث میشه که له بشه. آبش باید در این حد باشه، نصف کوفته ها داخل آب باشه و 1/4 اول هم در ظرف باز باشه. یا از این آبه برداریم بریسیم روی این کوفته ها. یک رو به اول در ظرف باز باشه و بعد درش رو نیمه باز میذاریم، کامل نمیبندیم که کوفته ها له بشه. بعد از 15 دقیقه دوباره هی از این آب ورم داریم میریزیم روی کوفته ها. در ظرف رو نیمه باز میذاریم و نیم ساعت هم میذاریم اینجوری بپزه. زیر شعله گاز هم باید خیلی کم باشه و بعد از نیم ساعت هم درش رو کامل میذاریم. 10 دقیقه بعد خاموش میکنیم. دوستان عزیز، این هم از کوفته های ما آماده شده و من سیرش رو خاموش کردم. کوفته ها رو بر میداریم، اون آبی که اولش خارج کردیم دوباره میریزیم داخلش و میذاریم یه خورده جوش بخوره و غلیظ بشه. اون آب کنار غذا بعضی ها میارن و میخورن. دوستان عزیز کانال بانی با سلیقه، این هم از کوفته ما. چند تا نکته هست، اگه اونا رو رعایت بکنید کوفتتون اصلا وا نمیره. یکی گوشتش هست که هرچی گوشتش چربیش بیشتر باشه وا نمیره. دوم اینکه لپش هستش، لپش رو قشنگ بکوبین. و سوم برنج نیم دون استفاده بکنی، قشنگ میچسبه مواد کوفته به هم دیگه. و اینکه لپه برنج گوشتتون یا هر ماده‌ای که توی کوفته استفاده میکنی آب اصلا نداشته باشه. و اینکه تخم مرغ میتونین بزنین، تخم مرغ بزنین وا نمیره اصلا کوفتتون. یا اینکه بلغور بزنین، بلغور هم خیلی خوبه. 2 قاشق بلغور گندم هم بزنین کوفتتون اصلا وا نمیره. بعضیا تخم مرغ میذارن وسط این مواد، میتونین تخم مرغ بذاریم. بعضیا کوفته رو خیلی بزرگ درست میکنن، توش مرغ درسته میذارن، اونجوری هم میتونین درست بکنین. دیگه سلیقه هست اندازش و موادی که داخلش استفاده میشه. و نکته دیگه هم که آب کوفته هستش، آب کوفته نباید خیلی زیاد باشه روی کوفته رو بپوشونه، باعث بشه که له بشه. شعله گاز هست، باید شعله گاز متوسط رو به کم باشه و در ظرف نباید بسته باشه. این نکاتی بود که به ذهن من رسید برای اینکه کوفته وا نره. امیدوارم که این ویدیو مورد پسندتون واقع شده باشه و بتونین کوفته های خوشمزه رو درست بکنین. شما هم هر روشی، ترفندی برای خوشمزه تر شدن کوفته و وانرفتن کوفته دارین، زیر همین ویدیو برام بنویسین. ممنون از توجهتون.